پدرشون هست؟ حتما پدر هم داره میبینه. پدر کجاست؟ من پدرم رفت به نظر. چند ساله پدر رو ندیدی؟ یعنی از کی پدر رفته و دیگه ندیدی؟ 1 سال و نیمم بود. آخ، یعنی تصویری از پدر الان تو ذهنت نیست؟ هست؟ حتما نه. نیست. ولی خب عکساشو دیدی؟ آره، مثلا فیلم هایی که مثلا شعر میخود من دست و پام تکون میدم. کجا رفته بود برای جنگ؟ کجا مفقود؟ سوریه. ببخشید واقعا خدا من حافظ، میدونستم نمیگفتم. خدا حافظ ای قرار و شکیبه، خدا حافظ ای قرار و شکیبه، خدا حافظ ای حسین غریبم، خدا حافظ ای حسین غریب. خب ممنون استاد رضوان.